درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 410مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. بر اساس شواهد و قرائن، نظام سیاسی حاکم بر ایران موسوم به جمهوری اسلامی در وضعیت نامتعادل و بحرانی قرار گرفته. بر اساس اصول علم سیاست، سخنان شخص اول هر نظام سیاسی حاوی نکاتی است که میتوان از آن نکات به نقاط قوت و ضعف آن نظام سیاسی پی برد. ولی فقیه، رهبر جمهوری اسلامی ملقب به رهبر فرسودگان، در 2 هفته گذشته 2 سخنرانی ایراد کرد. از آنجایی که به باور کارشناسان و ناظران بسیاری این روزها جمهوری اسلامی هفته‌ها و ماه‌های پایانی عمرش رو سپری میکنه، دریافت نقاط قوت و ضعفش در این شرایط حائز اهمیت دوچندان است. بدین جهت این برنامه به بررسی سخنان رهبر فرسودگان در 2 سخنرانی آخرش اختصاص داده شده. نخستین سخنرانی رهبر فرسودگان به مناسبت همین چیز شدن، یعنی شهید شدن برجسته ترین سردار اسلام در قرن 21 ایراد شد. جلسه امروز ما به مناسبت سالگرد شهادت شهید عزیز ما شهید سلیمانی و سالگرد شهادت جمع زائران مرقد شهید سلیمانی در سال گذشته است. از برکات این شهید اسلام برای مسلمین و مسلمات آن است که مرقدش هم شهید تقدیم اسلام میکنه هر سال. به عبارتی 56 نفر و به عبارت دیگه 70 و چند نفر تنها در مراسم خاکسپاری شهید شدن که در نوع خودش یک رکورد به حساب میاد. بله، ما رکورد زدیم. این رکوردها فقط توسط جمهوری اسلامی خلق میشه که حقیقتا باید در کتاب گینس ثبت بشه. البته جای نگرانی نیست. حتی اگر در کتاب گینس هم ثبت نشه، در تاریخ حتما ثبت میشه تا آیندگان هرچی بیشتر به ابعاد وجودی جمهوری اسلامی پی ببرن. بگذاریم. جمهوری اسلامی سالگرد شهادت برجسته ترین سردار اسلام در قرن 21 رو امسال بسیار سوت و کور برگزار کرد که آگاهان و برخی از ناظران اون رو از نشانه‌های افول و ضعف جمهوری اسلامی دانستند. جمعی از برادران و خواهران لبنانی هم چه از آسیب دیدگان حوادث لبنان و چه غیر اونها در این جمع هستند. از دیگر برکات سردار برجسته اسلام میتوان به هدایت ابله‌ترین و جوگیرترین مسلمانان به طرف دروازه‌های بهشت هم اشاره کرد. نه تنها در ایران بلکه در کل منطقه غرب آسیا، از جمله لبنان. دلیل حضور خانواده‌های شهدا و آسیب دیدگان لبنانی در جمع مدعوین دیدار رهبر فرسودگان هم همین بود. نکته‌ای که در همین اشاره کوتاه رهبر فرسودگان به لبنانی‌ها حائز اهمیت بود، تقبل هزینه‌های درمانی و اسکان نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در شرایط بحرانی اقتصاد حال‌حاضر کشور. از این که بگذریم، رهبر فرسودگان برای توجیه شرارت‌های قاسم سلیمانی و دلیل برباد دادن سر متعصبین مذهبی غرب آسیا مجبور شد تاریخچه‌ای از فعالیت‌های این سردار برجسته اسلام بازگو کند. از اوائل دهه 80 که شرارت‌های نظامی آمریکا در منطقه ما شروع شد. اشاره رهبر فرسودگان به حوادث بعد از 11 سپتامبر 2001 میلادیه. پس از حمله تروریستی به 2 ساختمان بزرگ در نیویورک، دولت آمریکا به طور غیر تروریستی به 2 کشور عراق و افغانستان حمله کرد. یعنی راست و چپ تروریست اول منطقه غرب آسیا را هدف قرار داد. شایان ذکر است بر اساس شواهد و اسناد تاریخی، تروریست اول منطقه یعنی جمهوری اسلامی در این حملات به کمک‌هایی به آمریکایی‌ها رساند. در افغانستان، در عراق که رسما آمریکا وارد میدان شد، از همون اول کار شهید سلیمانی وارد میدان شد. بله، از همون اول کار جمهوری اسلامی وارد کار شد. بالاخره جمهوری اسلامی رو که الکی کار نذاشتن تو ایران آمریکایی‌ها.
استفاده هایی داشته و داره براشون از روز 11 فوریه 1979. به هر حال با ورود ارتش آمریکا به افغانستان و عراق بستر مناسبی برای نفوذ جمهوری اسلامی فراهم شد که این نفوذ به نحو احسنت انجام شد با مدیریت آمریکایی‌ها. اینجا لازم میدونم جهت اطلاع مخاطبان گرامی و البته ثبت در تاریخ عرض کنم که اون موقع ها افراد زیادی قاسم سلیمانی رو نمیشناختن. حتی در ایران سردار اسلام بیشتر توسط مجله نیویورک تایمز و دیگر مطبوعات آمریکایی و اروپایی به جهان معرفی شد تا خود جمهوری اسلامی. وارد میدان شد. به خطر نیندیشید، به ابهت دشمن فکر نکرد. خطری هم نداشت. البته دشمن خودش براش فرش قرمز پهن کرده بود تا بیاد شرارت کنه، تا ارتش گران قیمت آمریکا دلیل داشته باشه 10 سال تو عراق بمونه، وگرنه ارتش عراق که تو همون هفته‌های اول مضمحل شد. تمام پادگان‌ها و اهداف نظامی زیرزمینی و روزمینی عراق هم فسخ شده بود. حکومت نامشروع و شیطانی عراق هم که البته هیچ نقشی در حملات 11 سپتامبر نداشت ساقط شده بود. یه سال هم لفتش دادن تا بالاخره دیکتاتور عراق از تو سوراخ درش آوردن و اعدامش کردن. پس چرا ارتش آمریکا 10 سال دیگه تو عراق موندگار شد و چجوری 7-10 تریلیون دلار دیگه به بدهی‌های مالیات دهندگان آمریکایی به فدرال رزرو آمریکا اضافه شد؟ شهید سلیمانی از همون اول وارد میدان شد. بله، شهید سلیمانی. اون موقع هم آمریکایی‌ها زیاد کاری به کار این شهید سلیمانی نداشتن. نه نیروهای امنیتیشون آمارشو میگرفتن، نه پهپاداشو میدیدنش. راحت چمدون دلار سبز آمریکایی می آورد عراق، گروه شبه نظامی درست میکرد، بهشون یاد میداد چجوری بمب کنار جاده‌ای بسازن و سربازای آمریکایی رو بکشن. آمریکایی هم به جای اینکه پهپاد بفرستن شکار قاسم سلیمانی، با سفیر جمهوری اسلامی در عراق جلسه میذاشتن و بهشون دست میدادن. اول یک حاکم نظامی را، یک ژنرال نظامی را بر عراق حاکم کردن که ظاهرا اون ژنرال نظامیه نمیذاشت جمهوری اسلامی زیاد کاری از کار پیش ببره تو عراق، مثل اینکه آبش به این شهید سلیمانی زیاد توی جوب نمیرفت. برای همین آمریکایی‌ها عوضش کردن. بعد دیدن خیلی زشت این، او رو برداشتن یک فرد سیاسی را به نام برمر او رو گذاشتن. دقیقاً همین برمر کسی بود که با حسین قمی سفیر وقت جمهوری اسلامی در عراق دست میداد. یعنی همون موقع که نظامیان آمریکایی اسناد و شواهدی مبنی بر دخالت جمهوری اسلامی در آموزش و مسلح کردن گروه‌های شرور عراقی ارائه میدادند، آمریکایی‌ها جلسه مذاکره با مقامات جمهوری اسلامی ترتیب میدادند به رهبری همین برمر. بعد از مدتی نوبت داعش رسید. بله، مدتی بعد ارتش آمریکا بعد از 10 سال رسما عراق رو ترک کرد در اواخر سال 2011 میلادی. البته قبل از اون نخست وزیر دستنشانده جمهوری اسلامی رو اونجا به قدرت رسوند و عراق کامل در اختیار جمهوری اسلامی قرار داد. اما یه دفعه سوریه به هم ریخت و جمهوری اسلامی هر چی زور زد از پس مردم سوریه بر نیامد. این بود که اواسط 2013، یعنی 2 سال بعد از اینکه آمریکایی‌ها رسما رفتن بیرون، در عراق به نخست وزیری نوری المالکی رفیق شفیق همین رهبر فرسودگان داعش رو درست کردن و انداختن به جون مردم عراق و انقلابیون سوریه. آمریکایی‌ها بعد از آنی که دیدن در عراق و بقیه جاها در اون ناحیه مستقیم به صرفشون نیست دخالت کنن، داعش رو به وجود آوردن. اینا دیگه خود آمریکایی‌ها هم اعتراف کردن. دیگه آمریکایی‌ها روشون نمیشه بگن با کمک جمهوری اسلامی داعش تو عراق درست کردن. آخه هنوز رابطه جمهوری اسلامی و آمریکایی‌ها علنی نشده. همچنان موفق شدن این رابطه اینا مشروع رو زیر پرچم‌سوزی و شعار مرگ بر آمریکا قایم کنن. این برادر عزیز ما، رفیق صمیمی عزیز ما، در همه مراحل دفاع از حریم‌های مقدس برای او یک اصل بود. منظورش هم این دفاع از حرمه. برای آیندگان میگم.
رفیق صمیمی این آخوند حقه باز یه سری بچه مسلمانای بی سواد متعصب و با حقه دفاع از حرم گولشون میزد و به طرف بهشت راهنمایی میکرد. بعد از سقوط بشار اسد در همین هفته‌های گذشته به همه بسیجیان کله پوک هم ثابت شد که بدون دفاع جمهوری اسلامی از حرم هیچ اتفاقی برای این حرم ها نمیفته. به بهانه دفاع از حرم هزاران بچه مسلمان متعصب و بردن گذاشتن جلوی گلوله یه سری بچه مسلمان دیگه. میلیاردها دلار از ثروت مردم ایران هم اینجوری آتیش زدن و خرج همین کارا شد. توجه کردی؟ استکبار جهانی اینجوری کار میکنه. فقط به یه سری ابله احتیاج داره تا طرحش رو اجرا کنه که اونم با کمک اسلام عزیز به دست میاره. این دلیل رفاقت ثروتمندان بزرگ دنیا با مبلغین اسلام، یعنی عقب افتاده ترین و وحشی ترین انسان‌های کره زمین. از مسجد الاقصی باید دفاع میکرد. برای همینم بود که فلسطینی‌ها، اون رهبر فلسطینی اینجا تو نماز جمعه تو سخنرانی شهید سلیمانی رو گفت شهید القدس، که البته شایان ذکر است که اون رهبر فلسطینی که رهبر فرسودگان اسمشو نمیاره هم بعد همون سخنرانی در همینجا شهید شد و همچنان نحوه شهادتش در حاله از ابهام بعد از ماها. حتی شایعاتی مبنی بر دست داشتن خود نظام اسلامی در به قتل رسوندن اسماعیل هنیه در تهران وجود داره. شنیدم رهبر فرسودگان اهل جادو و جنبل هم هست. شاید برای همینه از آوردن اسم اسماعیل هنیه اکیدن خودداری میکنه. به هر حال حرم مسجد الاقصی رسما تو دست خود اسرائیلیاست و هیچ اتفاقی هم براش نیفتاده. تک و تمیز مثل بنز داره کار میکنه. ولی چند کیلومتر اون طرفترش که به دست نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی سپرده شده با خاک یکسان شده. ایران را هم حرم اطلاق میکرد، از ایران هم به عنوان حرم دفاع میکرد. اینقدر وضع خرابه که خود رهبر فرسودگان هم روش نمیشه بلند بگه. دفاع میکردش و یواشکی و زیر لبی گفت. یعنی با یه نگاه به وضع این ایران میشه فهمید توسط یه مشت دزد بی سواد بی وجدان تاراج میشه در همه زمینه ها. تنها چیزی که قاسم سلیمانی در ایران ازش دفاع میکرد همین دزدان بی سواد بود. یه عده‌ای، حالا من تعبیر بد نمیخوام بکنم، در دیکشنری آخوندی یعنی این یه عده‌ای چیزایی گفتن که مستحق تعبیر بده و اینی که رهبر فرسودگان نمیخواد تعبیر بد کنه یعنی اون یه عده‌ای احتمالاً نزدیکانه. از روی عدم تحلیل درست، عدم فهم درست، عدم شناخت لازم از مسائل تصور میکنند و به زبان میارند و شاید ترویج میکنند که با حوادث اخیر منطقه خونهایی که راه دفاع از حرم ریخته شد هدر رفت. این نکته از اون نکاتی بود که یکی از نقاط ضعف نظام مقدس رو برجسته کرد. یعنی نظام اسلامی برد ایدئولوژیکش در ذهن مسلمین و مسلمات رو از دست داده. این نقطه ضعف ریزش نیروهای ارزشی رو به همراه داشته. در نتیجه رزمایش سپاه پاسداران انقلاب اسلامی با عنوان رزمایش 110,000 نفری راهیان قدس تبدیل شد به یک کارنوال خنده‌دار از متعصبین مذهبی غرب آسیا که شمار شرکت کنندگان اون به زحمت به 20 الی 30,000 نفر میرسید. به طور خلاصه میشد گفت یک افتضاح تمام عیار بود، طوری که خود نظام مقدس هم روش نشد روی این رزمایش زیاد مانور خبری بده. نکته بعدی یک نکته مربوط به انقلابه، مربوط به جمهوری اسلامیه. وقتی رهبر حقه‌بازان غرب آسیا میخواد نکته‌ای مربوط به نظام سیاسی تحت امرش که رو به افول بگه مستحق توجهی ویژه است. حوادث این چند سالی که شهید سلیمانی و یارانش و دوستانش
در او فعال بودن و نمایان بودن که منجر به چیز شدنشون، یعنی شهید شدنشون یا همون حذف فیزیکیشون شد. از جمله حوادث دفاع از حرم نشان داد که انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی سرزنده است. بعید میدونم اون موقع که حسن نصرالله در عمق 20 متری زمین داشت خفه میشد یا یه جورایی زنده به گور میشد احساس سرزندگی میکرد. به نظر میاد رهبر فرسودگان داره به خودش روحیه میده. کسی که تیکه تیکه شدن و خفگی در عمق چند ده متری زمین و به طور کلی حذف تحقیرآمیز سرداران شکی پس از دیگری رو نشان از سرزندگی بدونه و اینو بیا تو تریبون عمومی در حضور بازماندگان سرداران تحقیر شدش بگه، نشان از خوردن کفگیرش به ته دیگش داره. جوان دهه 80 و دهه 90 مثل جوان دهه 60 وارد میدان شد. خب اینجا برای ثبت در تاریخ هم که شده، بعد نیست سری بزنیم به سرنوشت جوانانی که در دهه 60 تحت رهبری آخوندا وارد میدان شدند. اینجا مرکز توانبخشی امام خمینی استان خراسان رضویه. حدود 170 جانباز قطع نخاعی برای دریافت خدمات درمانی به این مکان مراجعه می‌کنند. بس هزینه‌های شما چشم پزشکی که به حساب به عینک نیاز دارم، اینا متاسفانه هزینه‌ش بنیاد شهید تقبل نمیکنه. الان برای تردد متاسفانه نه ما میتونیم سوار ماشین شخصی سطح شهر بشیم، نه میتونیم سوار ون بشیم. اتوبوس هم ارتفاعش بلنده، چند تا پله میخوره، هم درباش کوچیکه، ویلیچر جا نمیشه. یعنی هیچ وسیله نقلیه عمومی برای جانبازان در سطح شهر وجود نداره؟ نه متاسفانه. مشکل دیگه ما بیمه دندون پزشکیه. گفتن 250 تومن بنیاد میره. 250 تومن برای چه مدتی؟ 1 سال. 2 تا دندون درست کردم 900,000 تومن، فاکتورش الان تو دستم مونده. پرداخت نشده؟ نه. این فقط گوشه ای از مشکلات جوانان دهه 40-50 بود که در دهه 60 به دام آخوندا افتاده بودند. اتفاقا بغل دست یکی از همون حرم‌های مقدس شیعه وضعشون این بود. از اونجایی که این برنامه در تاریخ ثبت میشه، لازم یه خورده دیگه از حال روز جوانانی که در دهه 60 گول آخوندا رو خوردن آگاه شد. جانباز سید محمد رضا طباطبایی، جانباز 70% که بیش از 36 سالی که روی ویلچر هست. 13 سالگی مجبور شدن. ما دیگه همسرامون سنشون رفته بالا، در توانشون نیست ما رو جابجا کنن. شما تا حالا شده که مثلا از بیرون بخوای پرستاری؟ بالا زورم نمیرسه. من چون مستاجرم اجاره خونه میدم نمیکنم. جانبازی که بیماری قلبی داره یا مشکل حادی داره به بیمارستان مراجعه میکنه، دم در اتاق عمل یه مرتبه متوجه میشه که هیچ حمایت بیمه‌ای ازش نمیشه. چند روز من آوردم برام تا بستری کردن، بازی که واسه اورژانسی بوده. با دعوا یعنی آنچنانی خوابوندن. میگن جا نداریم، میریم بالا میبینیم خالیه. کمیسیون پزشکی میرم میگم کمیسیون باید بشه، میگن که خانم شما کمیسیون بکنین و درصدش بالا میره، از ما رفاهیات میخوایید. خب این حق ما نیست. حداقل امکانات اون همین بیمه تکمیلی، ما دیگه چیزی نداریم که. خب هممون هم الان داریم سنمون میره بالا. مسلمه که باید و همه بهتر میدونن که نیاز بیشتری آدم داره به بیمارستان، برای دکتر، پزشک، دارو. من الان زایه ریوی بدخیم ریه دارم. الان هزینه‌ها به صورت آزاده، چون اصلا قبولمون نمیکنه. هر بیمارستانی هم که میریم میگه آقا این طرف قرارداد با ما نیستش، که به خاطر این همینطوری موندیم بین هوا و زمین موندیم، هیچ کاری هم نمی‌کنیم. الان سنی هم دیگه هم گذشته، ما چیکار میتونیم بکنیم؟ همینجور بلا تکلیفیم، خیلی از کارامون هم همینجور نصف کار مونده. دکتر نوشته برای آزمایشات برای بچه‌هامون، برای خودمون، همینجور نصفش انجام دادیم، نصفش به خاطر هزینه‌های زیادی که تو جامعه هست واقعیتش نمیتونیم برآورده کنیم. این هم سندی که بمونه تو تاریخ تا آیندگان بفهمن به میدان رفتن به رهبری آخوند چه عواقبی داره. یه نکته مهمی که من اینجا یادداشت کردم این است که خوب گوش کنید که رهبر فرسودگان میخواد نقطه ضعف بعدی نظام اسلامی رو اعتراف کنه. این ایستادگی ها، این اقتدار ملی در هر کشوری یک عواملی دارد، این عوامل رو باید حفظ کرد. از اشتباهات بزرگ در بعضی از کشورها اینه که عوامل ثبات و اقتدار رو از عرصه و صحنه خارج میکنن. وقتی هم که اقتدار از صحنه خارج بشه
اقتدار تبدیل میشه به انسقاط از ریشه سقوط. این نکته رهبر فرسودگان اشاره داشت به دستور الحاق شبه نظامیان تحت فرمان جمهوری اسلامی در عراق به ارتش عراق. این بدان معناست که بعد از نابودی حماس و حزب الله لبنان نوبت رسیده به جمع کردن دست و پای جمهوری اسلامی از عراق که برد استراتژیک نظام اسلامی در منطقه غرب آسیا رو به شدت کوتاه میکنه. باید بدونن که عوامل ثباتشون چی هاست. وقتی اونا رو خارج میکنن میشه سوریه، میشه هرج و مرج، میشه تصرف خاک سوریه به وسیله بیگانگان، آمریکا از یه طرف. عرض نکردم دارن دست و پای جمهوری اسلامی رو از منطقه غرب آسیا جمع میکنن. به هر حال مردم سوریه که از این موضوع یعنی کوتاه شدن دست جمهوری اسلامی از کشورشون بسیار خوشنود و خرسند شدن. مردم عراق هم همینطور خواهند شد. اما مسئله حائز اهمیت اینه که یه تغییراتی در حال شکل‌گیریه که همون آمریکایی که دست جمهوری اسلامی رو باز گذاشته بود برای نفوذ در منطقه غرب آسیا، حالا تصمیم گرفته دست پای جمهوری اسلامی رو کوتاه کنه از همون منطقه. که این یکی از چیزهای مایه تأسفه. و اما رهبر فرسودگان یک هفته بعد از این سخنرانی دیگری ترتیب داد، این بار برای مردم قم به مناسبت سالگرد تظاهرات مردم قم در 19 دی 1356. درست یک سال قبل از حادثه بهمن 57. آنچه تظاهرات مردم قم در آن روز نام گرفت در حقیقت راهپیمایی مشتی آخوند و بچه آخوند و پامنبری علافشون در شهر قم بود. اقتصاد کشور اون روز جمعیت کشور حدود 35 میلیون بود. روزی نزدیک به 6 میلیون بشکه نفت میفروختن. وسط ورشکستگی اقتصادی نظام تحت امرش رفته دست گذاشته روی اقتصاد و فروش نفت رژیم گذشته. بله، در رژیم گذشته ایران روزی 5.5 تا 6 میلیون بشکه نفت تولید میکرد که بلافاصله بعد از انقلاب شکوهمند این رقم تقلیل پیدا کرد. البته بعداً انداختن گردن جنگ عراق و تحریم ها و کسی بالا سر چاهای نفت یا نفتکشایی که نفت می بردن وای نساده نبود تا به ما بگه دقیقاً چقدر نفت تولید می شد و ایران چند میلیون بشکه در روز نفت صادر می کرد. طبق ادعای جمهوری اسلامی در مدت کوتاهی بعد از انتصاب عوامل جمهوری اسلامی در شرکت نفت ایران، میزان تولید و البته صادرات نفت ایران به نصف یا کمتر از نصف تقلیل پیدا کرد. حقیقتاً معلوم نیست واقعاً کمتر شد یا آمارها دستکاری شد. اما همین 3 سال پیش در جریان تصویب لایحه بودجه در مجلس شورای اسلامی موضوعی از دهن یکی از نمایندگان پرید یا در رفت بیرون که از عمق فساد صادرات نفت خام ایران در جمهوری اسلامی پرده برداشت. صادرات نفت ما در سال آینده به 2.7 میلیون بشکه در روز باید برسه. 1.4 رو دولت باید صادر کنه، 1.3 هم بقیه اجزا و بخش‌های مختلف کشور برن صادر کنن. توجه کردی؟ جمهوری اسلامی به غیر از دولت یه اجزای دیگه‌ای داره که نصف نفت کشور رو میبره. حساب کتابی که پس نمیده هیچ کسی هم جرئت نداره حتی اسم اون اجزا رو ببره. 1,300,000 بشکه در روز میشه 475 میلیون بشکه در سال که ارزش تقریبیش با احتساب بشکه $50 میشه 23 میلیارد دلار در سال. و این داستان امروز و دیروز ایران ما نیست، این داستان 46 سال اشغال ایران توسط جمهوری اسلامیه. هرچند که همون نصف دیگه‌ش هم معلوم نمیشه که پولش چی میشه، خرج چی میشه دقیقاً تو ایران. توجه دارید مبالغ رو. ما امروز وقتی که 1,500,000 بشکه نفت میفروشیم دولتامون افتخار میکنن. مردک حقه باز همین الان نماینده مجلسش داشت 2 برابر این آمار رو میداد. اینا میتونن هسته اتم بشکافن، بلدن پول کشور رو صرف خرید سانتریفیوژ رده خارج بکنن که اورانیوم باش غنی کنن.
قادرن تکنولوژی ساخت موشک بالستیک قاره پیما به دست بیارن، ماهواره هوا کنن، ولی نمیتونن تولید نفت کشور رو افزایش بدن بعد 46 سال. این نتیجه کار گذاشتن یک حکومت دست نشانده در یک کشوره. پول کشور صرف کشور نمیشد، صرف مردم نمیشد، صرف آبادانی نمیشد، صرف راههای درست نمیشد. همیشه مزخرف میگفته ولی این دفعه زده بود به سیم آخر. رهبر فرسودگان در این سخنرانی ثابت کرد برای وقاحت یک آخوند نمیشه حد و مرزی قائل شد. شاید به همین دلیل باشه که برخی از فرهیختگان کشور ولی فقیه رو سفیه وقیح مینامند. خلاصه سفیه وقیح در نکوهش دوران قبل از انقلاب شکوهمند پرت و پله های از این دست سرهم کرد تا رسید به نکات کلیدی. خطای محاسباتی دستگاه آمریکا. البته باید ببینیم مقصود رهبر فرسودگان کدوم دستگاه یا کدوم بخش دستگاه آمریکاست. بر اساس شواهد و قرائن تاریخی رابطه جمهوری اسلامی از بدو تولد با دستگاه آمریکا یه جور رابطه اطلاعاتی امنیتی بوده که اگر خطای محاسباتی داشت جمهوری اسلامی 46 سال دوام نمی آورد. انقلاب اسلامی از دل مهمترین سنگر استکبار بیرون آمد که این خودش نشون دهنده رابطه اسلام و استکباره. و آمریکایی‌ها نفهمیدن، و آمریکایی‌ها فریب خوردن، و آمریکایی‌ها خواب موندن، و آمریکایی‌ها غافل شدند. خطای محاسباتی آمریکا یعنی این. البته اینجا لازمه یه نگاهی به نقش آمریکایی‌ها در شکلگیری انقلاب اسلامی داشته باشیم. از انتخاب رهبر واپسگرای انقلاب اسلامی به عنوان مرد سال توسط مجله نیویورک تایمز بگیر تا گماشتن محافظان تعلیم دیده امنیتی برای همین رهبر واپسگرای نوفل شاتو تا دیدارهای چپ و راست مقامات بلندپایه دستگاه آمریکایی‌ها با نزدیکان و معتمدین رهبر واپسگرای انقلاب اسلامی و موارد بسیار دیگر از این دست، مثل حضور یواشکی این خانومه کنار همین رهبره که هیچ وقت معلوم نشد این خانومه کی بود، چی کاره بود، اسمش چی بود و اینا، و کنترل ساواک توسط CIA برای آزاد گذاشتن انقلابیون در رفت آمد آزاد بین نوفل شاتو و تهران و پخش پیام‌های همین رهبر واپسگرا در ایران. خلاصه بعد از ملاحظه این اسناد به این نتیجه میشه رسید که به قول مشقاسم بابام جان پنداری آمریکایی‌ها نقش اول در انقلاب اسلامی ایفا می‌کردن و اونی که غافلگیر شده مردم ایران بودن. بعد از اون هم تا امروز در طول این چند دهه آمریکایی‌ها غالباً در مورد مسائل ایران دچار خطا شدن، اشتباه کردن. دقیقاً، فقط با این تفاوت که اشتباه اصلی رو کسانی مرتکب شدن که گول این پرچم‌سوزی‌ها و شعار مرگ بر آمریکا رو خوردن و واقعاً باور کردن سیاستمداران آمریکایی دشمن جمهوری اسلامی دوست مردم ایرانن. مثلا تحریم کردن. تحریم بر چی کردن؟ برای این کردن که همواره تکنولوژی دست دوم و دست چندم به چند برابر قیمت واقعی به دست ایرانیان برسه. یعنی شما اگر تشریف می‌بردین همین بغل دست ایران مثلا دبی، میتونستین اقلام تحریمی رو به نصف قیمتش در ایران یا حتی کمتر به دست بیارین. از طرفی جمهوری اسلامی پولهای ایرانیان رو صرف تجهیز شبه نظامیان منطقه غرب آسیا و ترساندن کشورهای ثروتمند این منطقه کرد تا اونا هم بدو برن پیش آمریکایی‌ها، با آمریکایی‌ها پناه بیارن و از کمپانی‌های اسلحه سازیشون سلاح و خدمات امنیتی بخرن. توجه کردی؟ حالا میشه فهمید چرا آمریکایی‌ها در به ثمر نشاندن انقلاب اسلامی نقش اول ایفا کردن. امروز هم همینجور. امروز هم آمریکایی‌ها خوب فهمیدن با ابزارهای سخت افزاری نمیشه پیش برد کارها رو. یعنی همین کارهایی که تا الان پیش بردن آمریکایی‌ها در منطقه غرب آسیا رو دیگه نمیشه پیش برد. دیگه معلوم شد اهنوتولوپ جمهوری اسلامی و اقتدار امنیتی و عمق استراتژیکش باد هواست.
تمام ابزارهای سخت افزاری جمهوری اسلامی مثل حزب الله و حسن نصرالله و حماس و حشد شعبی و اینا از دسترس خارج شده. حالا چجوری کشورهای ثروتمند غرب آسیا را از جمهوری اسلامی بترسونن؟ لذا باید کار نرم افزاری کنن. و کار نرم افزاری چیست؟ کار نرم افزاری عبارت است از دروغ پردازی. اینم که تخصص آخونداست. اصلا دلیل اصلی علاقه ویژه استکبار جهانی به آخوندا، به خصوص آخوندهای شیعه، همینه. فاصله انداختن بین واقعیت با فکر و تصور افکار عمومی. عرض نکردم تخصص آخونداست؟ دیدین چقدر قشنگ و علمی و خلاصه توضیح داد؟ این نشان از تسلط ویژه ایشان بر این مقوله دارد. این همکاری و همزیستی با جمهوری اسلامی به طور یواشکی و پنهانی تا همین امروز ادامه داشته، اما به نظر میرسه یه چیزایی شده تازگی‌ها. کسی خیال نکنه که آمریکای امروز با آمریکای اون روز فرق داره. رژیم صهیونیستی امروز با رژیم صهیونی اون روز فرق داره. نه، همونه. آها، چیزو میگه. این چیز یعنی بازگشت ترامپه که رهبر فرسودگان به هم ریخته. یک کسایی از نزدیکانش خیال کردن داستان عوض میشه از این به بعد. کسی خیال نکنه آمریکای امروز با آمریکای اون روز فرق داره. رژیم صهیونیستی امروز با رژیم صهیونی اون روز فرق داره. نه، همونه. البته رژیم صهیونی اون روز زمین و آسمان رو باز گذاشته بود تا جمهوری اسلامی هر غلطی دلش میخواست بکنه اونجا، ولی رژیم صهیونی امروز حسن نصرالله رو در عمق 20 متری زمین خفه کرد و بر اساس اعتراف صریح رهبر فرسودگان دیگه اجازه نداد جمهوری اسلامی به اسد کمک کنه. حالا رژیم صهیونی خیلی هم مهم نیست، ولی آمریکای ترامپ با آمریکای بایدن خیلی فرق داره ها. نه، همونه. باش، همونه. فکر کنم خودشم میدونه که همون نیست. داره از توانایی نرم افزاریش استفاده میکنه. چی میگفت؟ فاصله انداختن بین واقعیت با فکر و تصور افکار عمومی. همین. ولی بعید میدونم دیگه این حرفا رو کسی اثر بذاره. یعنی دیگه بسیجیان کله پوک هم فرق بین بایدن و ترامپ رو از هم تشخیص میدن. حرف دشمن رو باور نکن. کلید قضیه اینه. حرف دشمن رو باور نکن. این بدان معناست که برخی از اطرافیان رهبر فرسودگان حرف دشمن رو باور کردن. برای همین این قضیه کلیدی شده. مسئله بعدی توجه کنید. مسئله بعد مسئله امیده. امید به چی؟ به عمق استراتژیک، به برد ایدئولوژیک، به مقبولیت نظام اسلامی نزد مردم، به وضعیت اقتصادی. الان یه بسیجی بدبخت، یه برادر ارزشی فلک زده به چی میتونه امید داشته باشه؟ ما بایستی به هدایت الهی امیدوار باشیم، به کمک الهی امیدوار باشیم، به نیرویی که خدا به ملت ها داده امیدوار باشیم. یعنی دیگه به موشک و پوشک و تدبیر مسئولین و رهبری داهیانه و اقتدار نظام اسلامی هیچ امیدی نمیشه داشت. حتی به درد گفتار درمانی هم نمیخوره. هیچی به هیچی. به هدایت الهی امید داشته باشید. به طور کلی این سخنرانی رهبر فرسودگان نشان داد این روزها چقدر دست نظام اسلامی خالیه. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. خب بعد این بایتر میذاریم. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. با امید پیروزی در همین نزدیکی. بدرود.